نالینی دیفرنس از نخیمی بدنه بازالی چارجینگ از نام متره نالینی دیگر رقم چارجر است ایش دیگر رقم چارجر است اینا کونه چارجرانه میلگد از اینا بس تقریبا تا 13 امینا یک چارجر بوده بس اینا لینا نه اومده یعنی چارجر از نه از اینا نمیلگه اینا منش دیفرنس است آمدن دیگه کافی تکنس شی و غیره تمام موی است شیپ شاپ شی و درازی شی تمام برشی تمام چیش یک رقم است بس پیسه شی فرق مونه برند شی فرق مونه کم منیز نکی نو آماده اینا هم فرق مونه هر چیز باشد ادوانس میشه نه نو که آماده ادوانس شده موره بله آیفون 15 set any action button شم بدلی میتونی انتر بله settings بوری بله action button اگر silent والا میخوای بله silent بوری button رو بگیری بله یا بله رینگا بله silent یا اگر توچ میخوای داخل کنم بگیرم توچ داخل میشه آپس بگیرم گل میتونم هر چیز میخوایم بله ازی انتر چینج میتونم اگر نو اکشن میخوایم بله نو اکشن برم بس برای کامرا مشته میتونی نه بله کامرا برم بگیرم فوتو گرفته میتونی کوالیتی شینی رکمه بگردم اینا فوتوشه بس قدازی موبایل بگر فوتوشه ایش بس که آیفون 13 است see the difference بله ازش اوپس بله ازش کم برایتر مایه اینج کم در یلوش مایه نه بله از نا برایتنس شی بس بله ازی این رقم فوتو ها میگره یک دار این رقم این رقم میگره کمرش زیاد زوره نه اینشم ये प्रो मैक्स بود نه 15 प्रो मैक्स بود और ایشی کدام بودک 13 प्रो मैक्स بود نه بس من ایزیم فوتو نشان بده اگر چندان فوتو گرفته کوالیتیش سل کنی کمپیر شونه کد از اینا لازش کم بلری مایه بلری مایه این لازش خیره مایه تمام ये जेटी बासिल्टा ना آره تمام डिफरेंट अजीब अजीब नहीं ये तबाल خموس أي وزنه كده في الحال يتنا opening شي مروز كده البته ये قد أزيه قسته عرضيشه كواليتيش توخ كنا هني قص فرق داره دیگه حالا که شاوم است بعضنا جتی باسلتون بود این سنسیت باسلتون دیگه این روز ما شما را تو الموبایل کرواو کدی نشان داده اوپنینگ شده بس دیفرنس نشان داده 5 موبایل را دیفرنس نشان داده سو اینالی دل شما انتظار مونین برای نو موبایل آماده از من تمام موبایل هایز نکده شاید فول دیفرنت باشد جیسه 12 13 بود 14 قد 15 و قد فرق نداشت
هنالك اگرامات 16 ولا 16 بس قدرت یک رقم شد. طبعا setting دیگه نو. Thank you. خو منیزی که است یکی نمی که است بटन ماده منیشی اور دیگه که است چارجر از کم دیفرنت است دستار آمسا موبایل آیفون جیسه نی پینه بازی مو کنورتر ازی هم دوسرا والا انزی رقم است باید که اورم چینج کنی برای بدونی ये बेहतर है कि चार्जर खुद ज़र ही इस्तेमाल करें हर आईफोन हमेशा होगा चार्जर ओरिजिनल चार्जर इस्तेमाल करें बैटरी भी सियार लॉन्ग लास्टिंग मोशा देर मोरा बस नाल दिगा मर्जी खुद उन चुमा हर रकम इस्तेमाल मने बस साउंड ज़िम भी सियार खूब अस्ता ये बजानीर मोगा टाइटानियन मजबूत अस्ता बस والله كسته انا شي ما متطوق كنا بسيار خوب شي تيار كده چینج است کم زره چینج است بس کلرشون خوب شسته برای دخترها زیادتر دخترای چیزا استعمال میکنن اینا لی ما شمار آیفون 13 نشان میده یعنی 13 میشه 14 امو بوده که ما شمار اینی که است اینش 13 است آیفون 13 است این تقریبا امو آیفون 12 وری است اینا دو قص فرق نداره بس دیگه که است اینش نیچرال تایتانیان است امی که آیفون 15 بود ایشم 15 پرو مکس است ایشم آریش است صرف کلرش چینج است منیز نه گلدن بود آلی گلدن هتاو کده یعنی گلدن نیست دیگه منیز نه بس دیگه که است دیگه دو کن دیفرنس از نارا منیز نه نیست چون خود دیگه دوش برند شده و صرف کلرایش کم چینج است آن بس دیگه یعنی دیگه تو هم چیزایز نایه است منیز نه کلرم بز مایه اینه نیشون مگم مضبوط است اسکریش نموشه و میدم نموشه اما دیگاره که اینایش تو که نشیشه نه بس امو آیفون 12 شیشه بوده بس اینا نیست شیشه اونا میده موشد زود اگر اگه جگه تامو برد پس پوش چورا چورا موشد بس البته اینا نموشه درو تو که اینا کسته این پشتشتن اینا کسته تایتانیان مگه اینا نیشل تایتانیان همزو کم از وزن چی قدر فرق مونه کم زیاد نکم شاید امو 19 साढ़े 19 वाला हमजो रकम ना मगा 19 20 वाला मगा मगा 19 साढ़े 19 ما گفتم میتونم چون قصد کلو فرق نم کم بسیار کم فرق مونه منیزنا استوخ که نه تمام منیزنا کلر آیا از این کلر نمانده منیزنا دیگه ختم کده بس تقریبا یک چیز گفتم شد تمام شد بس این چرا که اینا که است 13 اینا لی بس اینا چارجر آیفون کونر مخره بس اینا دیگه همچون نو است سو نو هی مخره چینج است از نه اینا دوش که است بटन والا اما تر که بटन والا بوده ایش نیست دیگه بटन والا ایشی هم تیپ تیپ والا ایش دیگه بटन داره ایش دیگه رقم بटन است ولی سایلنت والا سایلنت مونی موبایل را این مثل 12 و 13 فرق نداره بس 14 و 15 و قص فرق نداره Thank you.
انبوکس منم خو نیو موبایل آیفون 15 پرو مکس آن پرو مکس واو بیوتیفول خواهی تبال دیگه چارج شده نیست باید چارج کنی قد از اینکه است تنا یعنی آماده که چیز آماده بعضی را که بخیر یوز کنم تشکر دیگه یک چماش کلانه دیگه اشتباه آیفون 14 وری معلوم شد وایت کلر برای دخترها بسیار خوب است. Thank you.